نه با من پیگوی من ساقی نمیگم نه اندجوری خود عقب بیفتی چون جسای که نه چون بهتره فاتحه بردی ساعتش حال خوبه؟ سلامتی؟ اگر بخوای که انو مثل گذشته هاشون رفتار بکنه مانی پی برای سخته این اون رو ایده بردار چند بار زنم سر مردم مثلا زنم سخنه اما پوی برآوردی بسیدشو؟ چه کردی؟ بعد چندی؟ اینجا پوش راستا دار؟ صدا جا پوش بسی شو تشو؟ الا ما بنفس شيء شم ما متعني شو لك هذا بلا بربودي هذا بني تصديق هذا ها اومد آقا سکی اساسا یه بود داری یکی در مجر نه دوشو بگیدی؟ Tabii. Bırak bir de taya sasana bilmiş. Oo, taşıyor mu da bakayım. Şurada mori. Ha. Tamamıyla. Şunu seviyorum. Allah Allah. Ha, Allah seviyorum onu. Taşıyorma yıkıyor. Çünkü çare dağına kıra bir şey diyor dina. Hayır, çarpa çare benim işleri çıktı. Yani işleri şu ya, mı cede ince ne ince tamam mı? Gel, valla gel bu yani.
یعنی کسی به خود پیدونه پیای تیرسیل بزنه سیموده به اوی ساعتا چند نکمه اینه چه میخوام نه آرام یه قیمتی باشه ملازمونه دیتا ریزن سی پشتا کونو دیتا؟ ها اردونی خون کار کنی نه به اوی داتونه همین به پیش اینشو بخواه برز اینجا بین گوش بسونه دقیقا خوبه او نه خوبه همین به پیشیشو هیچی همین دار نیاسته میخواد تون دو سویشیش ریزنه ولی اینو مثلا یه رواسان همه جهد یه رو گوشت رواسه تاده اینو اگر کسی نمونده تو خوش کدونه الان میل خطه نه این کشتار یعنی زیر 10 کیلو گوشت و بین رن اینده رو سیشه میخوانه اینه خفیفه اینم شد تو حیاتی خیلی کار کنی اینو نبود که مردمی چی کاری کنن هم در ساعت بینی اینه هیچ پیچ و هیچ نبود که کسی کنی یه شیشی بود نه من الان من ما به سر چهره بلوردگیم اینجا نیمه میلیون سر نیمه میلیون سر سنه بلوردن و مردم نیستیم اینجا الان مالی چند خود ساعت ساعتی خیستوخی این میتونه رفتی میتونه برام بکنه یعنی میتونه رفتی یه چی میلیونش ساعت این الان 6 تا چرخ خیلی دادم 6 تا چرخ خیلی دادم تو که باید این هم برام و بود میرسیم این 4 تا ساله چیز این دوتانه چی تیبوری و دوتانه هیچ کم میخوام حالا بسا یه چی از گیم پرسیم بیا بخو اگر اومد هم به این دوتانه خواهم دوتانه میخوام به این دوتان حق رو مال خود اول نخوام شده تو این دوتان هم خوبه این الان چند ریز دارم یه پوت هم میرسن چی سیده یه چی هم تیش تش میشه تو هم یه پوت این دابی پایه دار هرچی خواهم برمه خیلی باهم دوتانه چی دوتانه کن این زمین یه چیزه لازم نه من الان میری زمان با خواهم شکر کرده کسی میخوام Gözüme yıkacağım, bütün ağzı bir demek yok, üstüne gözüme yıkacağım. Nasıl yalan ki? Şahit. Ben sonra bir beri de alayım. Ben tutan diyor. Değil mi abi? Ya. Bir tane yazacaksın, yansın işte. Ama ki doğru değil mi? Evet, biraz çıkıyor. محسن نیوش شماره کارت خمایت بس پیلا بزا سیخو Az خبر يلا سلام عليكم سلام عليكم هذا اخوي هذا اخوي سلام عليكم خرج مارمي هذا اخوي خرج مارمي لا خدمت هذا اخوي سلامتي سلامتي هذا اخوي هذا صوتي خلاص وياك وسيل عند خاصهم دارو كيلو ثاني ماني ثاني ماني ناري نمشي شو ماني سی کیلو آقا سی کیلو برا ما گوشان یه تیجار yok kızıla porca yansı buraya bu ya ağır ya dori ya hiç kızı da bilir bilen ki ne yesi hesabı
ها مال هنه قابلش لك ساعة سويتي ويو وهو طب بجرب فهنا خاجي كتا جوگی هو آیا بابا پر چند یا بزن بزن ماشه ساخت بزن من دونم چلو چند دینیش یکی کیلو 800 ولی 800 تون کم میخواد کم زیش ممنون دست دانه گرم کار دور کن پایین بیا بابا کار دارم بخور کار دارم بخور خوب بس یه جمع خبره چی کنی؟ تو چه جرده؟ خبره یه ولی مالی مسای خسی بریم. کار داریم دو دیگه. بریم. چی ماش؟ اسمش چقدر توفیق بشه یا الله سلام احواله؟ حالا خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامتی؟ احواله؟ حالا خوبی؟ سلامت؟ میخواد دست بگیری اول دوری دست من نام گفت؟ بره تو نه تو داخل هست یا الله بیا تو خشم شایم بیا کاکا کلیو احواله ببین برات نه بعد که رو بتام دیگر تامی بوز بیامی جوادی خوبی ایمیکو چند سال تیمی تو حالا ایشت دیدیش ایسا هم هم ایشا اوری ایما ایری شمی یا نیره دیگه بچه خاله حق یه وقتی مثل ای سفری یا ولورگون یه دونه بینی یا ایرو جنه اونو ده اومه میلیون نمی قصابی و بزی خواستیم بفروشنیم اومه موی تا جواد هم موره نی بعد چند سال یه دونه دید خشی شما نخواستیم هم بزا یه دوی بیشه انده قیمت نیده خبر باشه زینه باشه زای سلامت باشه قلندر همه خیلی خانواده ممنون من یه خیلی گهنی چرا کسی؟ ببین اول نام گفت همین اون روزی ما اون خیم اون یعنی آتی گفت فنخرا فنخرا زمان چشی دست دارم نه لیمو بیا لیمو بیا نه بیا بکنم ناست چنده باز باشه مزام تو بگی چند سالی دو نهمیه دفعه میزانه آنها چشم خواب کرده یا یا مو بقى لیمو نشون میتونم من خش لیمو اوکی خمون بچه اکسشون یه دونی سال ولی امی سال بیو به درگم برای من اولیان برم میتونه دوام دام تا پس نام امی سال زیاده داره دو فقط ملیکاش سنگ اول سیل اینا بکن ساختمون راست نشدیم؟ نه ولی همین که استطوره سازی من پیلم نمیدونم راست بزاد نمیدیوش مرا بیمار بودنی دو یعنی اول بعد دست نکرد پرگوسن ولی داری؟ هرو یه میشی دامه ببری نه ولی بخورا ولی یه دوست ولی دام روی خودی داره
میگه 6 7 تا میش داشتم یه 3 تا هم بره بیان داشت یه 10 15 تا گوسن زیر داشت. باز بهتر 13 تا باز یکی کره بدی بدی و یکیش دی دما خوبی نه چند میشون؟ 7 تا میش بیان 3 تا هم بره دیشو 13 تا 15 تا یه بیشتری بکشن. جمله تشموری 15 هرچی میبینی گولتون بده. هر کامش اینم دیگه. باش مخی ارباب اول بار بازی بخیر بعد جو از این عالم به به السلام علیکم آواز که سلامتی خوبی؟ سلامتی خوبی؟ به طرف ها تشریف آوردی ساعت تشریفات خوبه؟ سلامتی؟ چوجو جنمو بیا امام اومه میره یا گوسه داشت میره دین شی قصاب نه زواد دیما مورد ده هر چیزی میمونه شد خشی شما کن بفرمایید اون خا خب پیدا کردم تا پنجشنبه تو به چی تیره بالا در تو خطو همین در تو خطو ایما هرچی و دو خطو واسه که توی بخیری هرچی که نه یعنی تو با احتمالا در بدرش این ماتو. بدهشون خواب بیا خواب میشه. خودتو به نظر رفتم نه به نظر رفتم تو بیا برنده به بار تام Vamos que nessa eu gosto de ver quando sai de lá. Nessa, Rafael. A gente chama Zion. Vou ver só que negócio. Baú. بگه من کرام در خیلی پی بیشتری بیام می‌جوری. افهمی روی بیای صوتی می‌بری؟ آوازی. چند
نه با قرآن یه دونه میشه خدایی خوش دار یه دونه میدارم چقدر ندارم زمین دویدی موضوع چهار تا دارم در موضوع دارم خیلی مستقبل دارم اگر من دارم که من نمی‌داری خانم همه قلبی که درو شد توری من خدا داغون که ملی ترى اصلا خادم که دهید جان بیش کارخونه سازمان راهان راه شدی و آخرین سازمان راه من اخیر ما میشه فان رو عندي با مصر که دیره تشتی نخوش باید من خرد تشتی دیونه یهود میخواد از دست دیونه خلاص مفت او خادم خدم انا باید من دورین پری کنم با ما خیلی خیلی کو حاجه نه خاصه از اون شو مثلا ما كمل یکی هم مثلی بود چایی حلو فأسيت تعاوني في الأغاني يبدأ قديم هو بيرتاح أقول هاي تيجي مقعد هاي تيجي تو تيجي تو دو خراب نه دست دانش میشم برو نمیزن تمامی کسی باش وقتی این کاخادات هم بودن ایران زغال یاد نمیم ایران چند رو بسته خواستم سایی بازی چیزایی نه حاجه سه بسیش اوه خدی هم میشه نجار مالا من با قرآن نبی استثاف آن شعبی خاندان بزن روزگاه آن سیاهی ایجل داریوش میره رجال درم و شرکو تسوده دیسوده لیم خواستن سر کانوری سلام علیکم سلام آقا باید خدا حافظ باش خدا سلام باش باش خیلی سودری دیسوده لیم خواستن رفتاری کنه چطوری برسی کنی خواهی منزلوی بکنی اصلا واسطه نمیشه ما به خاطر پیرامید اطلاقی ما کوچیکی با ریمون نمیتونه اگه بخواد توری کنه قاری دروسی ناره ما دور میاد مزدور نمیره چایو یه 7-8 روزه خیلی اخلاقش خوب شده خب اگر اخلاق اگر مثلا دوری اخلاقش خوب شده میگه با این رفتار خوبی کنه و اگر همیتونه بود هم وقت بگه نصیحتش بکن اگر همیتونه بود خوب اگر نیتونه اگر مثل وقت لیشی هم اگر بخوای که انو مثل گذشته هاشون رفتار بکنه ما نیتیم اگر کنیم جرم بینیم از اینجا تا اذیت عمومی این برنامه اینطوری اصیلی بلش کنه بره تیاشتشیه بله با مردم گشتن اینطوری صداوار نیست ما حالا بود تا بونجش کنیم بیای تا هم بازش بگو چطور است چند روزه بهو اگه یکم بهتر بیره اوست نانی مثلا دخوای تا مثلا اینش همید بهتر بوی وای اما این زمینه زیش و ناممو واسی این سنر زمینه جای بامو رفتار خوبی بویه اگر درست بر بیای ما حرفی نمیریم
اگه بخوای بکنی مانی تریم برای بون جاتری که من کوره بگو بیو بگو بابای که بیو بگو آبه باید که بیاو من همه باقی کورینه نه خیلی خوبی خیلی حالا هم باز رسیدی الان تا ماش بپرسم اما این قرض و نسیه مردم کرده و اینطوری رو برگشته و اینطوری بخیر بکنی ما قول نداریم اینطوری رو من ناراحتم مثلا چون واقعا من ناراحتم میترم که این بار برم اینطوری دا دونی رفتار دا خوب بود که مثلا به خانواده برسی این ایال ضبط کنیم این ایال نونی خواهی ضبط کنیم ما اصلا اگر بخیر سنه بود نه مزه بودیم که ما هم دفاع کنیم یکی خوبی خوبی باید این خانواده دینش ایال ده رفتار هم ده خوبی باشو ولا هی خوبی باشو که من بازم خشو میترسن و ما بازی که درو کنه اگه این میخوام باشو خوبی کنه خوب هم بیمی چندی تا حالا از یه سونه چنه و خشو بپاس ما پاسال یه معامله لی چردیم یه میشه لیسه ایم گول خردیم حالا هی زررچرشون ایدیم اما یا نونی خان الان ساختمونی خان زندگی خان روزگاری خان اینطوری هم اذیتی بود اگر نکی خیلی او دا بعد گیرون رو بیه توان هم نداریم هم میتونه کاری از دست اونجا شده به کاری بکنه اگر تا نبوی مثلا کار زندگی سیشون پرپرسی نکنیم عقبه حالا باشد چشم مده کارشون ها اذیت شدی که حالا تامونه خب اگر یه وقتی انو بخوای و کار خود برگرد رو بگه نه و اینطوری کنه همونطوری کنه خبرام کن باشه والا مثل ایال آقای سمت تو من سی ایال میگم با یه لغمه غذای تو خیلی من سی من سی ایال میگم ایال جوبه داشته بود نون داشته بود ما خورش بودم انشالله ایتونه راستی کنم انشالله الله خدا بکنه که وقت خیلی پیش بوده به سلامتی به فیروزی به شادی سلام خوبی بود آرامی همیشه نگیر فقط من فقط به این ترسم که یه مثلا ای بای ما خوبی کنه من فقط به این ترسم که خواهی پرازدوینی نزد دستمون بچشه حالا همین تیم خواهم نشسته فقط به این ترسم از زمین همه بخوام آنسی ایال میبرم آنسی توی دارم نه زمین نه باید آنسی زمینه همین زش و نام خوب الان ایالی خواه آینده زمینی خوام دای خوام مکانی خوام سال که در زمینی خواه چو خواه ملیونی اگر ایزا بیاد در زمین دست خالی بود نه باو چه تا حالا خود خدا دوری که خندی میشی سی و یه دست ایمان نگیرم همه یکی ترسم اگه همه بینی یا روی یه جدید میشی علاری یا سرازمین تیمی عداری بره هیچ خدا علاقه میش ناش اصلا میشه و میشه ناره فاما و بینی بود روزگار ای بود همین فیلم تو دانه دیم خدا که کمک تو کردیم ایزاب کردین ایاله خود تو رو بردین خوردم کمک تو کردین اگر من توانایی داشته بود چیز داشته من که بگید کنم ناشته بود خانم نه دست در نکنه ما نه ما خود تو باید که بچت کنی خواهی اگر میوای بخواهد میوای بخواهد تو میوای بخواهد نه دانوخواه داتلی خوبی در برنامه در خوبی در برنامه اخلاقش خوبی منی کارهای مثلا او کمردردیش هم دانوخواه خوبی در خدا کمک بیا شلوی مخ رفتارم ده خوبیه اما حالا اعلام اخلاق خشکوفه همونطوریه اگر بدونه که ده خوبی بشید درسی هم ما هر چیش بگو اصلا اهمیت هم اینه نه باید اهمیت بینه من هی بهش بگو میخوام با تو خوبی کنم رفتار مده خوب کنم ده اصلا کارل چی یا شما که خوبی اینو هم اینو دست هم قانه بود هم قانه بود هم مجموع دیگه با تو رفتار کنه زندگی تو هم گرم و بوه پیشرفت تو هم بهتره و بو خواه من الان میگم هی حرفی زنم گوشم نیجرن تاش گوش نیجرن میگم نه
تو اگر دیگه حرف می‌کنی. خیلی اندیش و پیشرفت بود بادی قانه و بگوش حالا اشاره تا شو بگوی اشاره تا رئیس تو سفید جفتر همین سو شو بگو هر چی ما گفتم گوش بگیری من خوبیشونه خواهم شکوفه اگر خواستم یه هرچی گو باز گوشش گوش بگیرین در گوش قسم بگیرین کرد. قانه بود قانه اگر گوش نگیری نه خطو مخطی وقتی آدم یه حرفی بزنه گوشش نجرن یا بی هر اهمیتی کنه من آه. دوسته که من حرفش ایزایرم گوشم نیجیرو همیشه من الان بیا التماس ان گوشش نه با من پیگوی من ساقیده میگم نه نداری خود عقبی افتی چون که سایکو نه چون که حالا مثلا کارمون داره. همون روز اول بار گوش نجیرو بریسا پام مشی مدخل باسم دامه و او زینه چوره زنگ زی خانم لزدی ای تا پیای روز ریسفی من کاری بر نارم مدخل مردونه دام نخل خب من کار ندارم سادا من باید گوش نمی‌رم بجری که با کار خب گوش هست میرم مثلا چی میشه هر چی میگفتم باید گوش بجری اگر حرفش مثلا روش اگر تیموی میخواستم یه کار لیشی انجام بدم که گوش می آقا بگو نه نیخوام کار اما وقتی ما کار خوبی خواهم انجام بدم گوش بجه اهمیت یه اهمیتی سی خودم حقیقت اینه چی ما اصلا اعتمادتون داریم باید اعتماد کنی خب الان اشکال من نرفت سکار به او اشکال الان رسه کار هی تو گه چی کنی الان درشت خود دو درشت سال ده وقت داره چه باید خب کار تو کنی الان ته همین و مالی سیست نیره باید دستش ته هم به او شی نه نیتر یعنی خیلی دردی کنه بهتر ای به انشالله آینده که خوب و بی هم کارتون مثلا اینطوری که مثلا برای کار والا وسط قرش عدنی که من همی رفتارش به همی کارش به همی مالی نشست رفتار تا میشه و بس از اون نیما هم برشون جبر چی شدی من میگم همین سال یک گوش نجوتی را میشی آقا سایکو پیار نگفتم الان نه حرفش نه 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 ای ما با خوبی رفت پا برداشتی ای بینی رو جلوی نیاداری نه خدا بخدا میشود و خدا نشاد و ولمون نیا بخدا قدم میش و در میخواد نه توبه اگر نه تا باز ها ام بدم اصلا هیچی نیست اونا بود میش آرم بدبخت من آنجا من دونم که ذات ای ایم میشه بزی سلیم بسی ایگان فساوت ده نیست کردی اونا مثلا ما پارسال سالا 200 میلیون پیر سودی 40 میلیون سودی دام با قرآن به اصلا الان هم بیست هی 200 میلیون سود کرده هی سودیده خب کیسه سود چه دی همون جلوی حالا چه خدا بتونه که مثلا که بشه تو کنن قرض دارنی بترسم این دی بعد داخل دارنی راز دل قرض افتادینه اینه تو نرو یه شغال بسیار من نه در به در گوسالی گرن این خیلی دعوتی دوست کنی خب مثلا آقا نیخوا میمون بیا بره کورو نیما حالا هیچی نمونی تو تدی و زینه راضی هست رو ایالش راضی هست رو خب بره برید اگر ناراضیه نه بار ای کارش مره نه راضیه چه راضیه خب ما بارش به راضیه همش راضیه راضیه بیشه برای جوتونه فامیلتونه بره همون حاتم و جمشی یه روز اومن همیرو گو خورشید و قوسلی حاضره قرار یه روز هم بیانشو اگر اوردنشو حاضر بیه ایمازن دیشو اگر نوردنشو نه حاضر بی مازن چینی نه حاضره و این که قوسلی و خورشید هرچه حاضر رو بیه علاقه نیده نزوبت علاقه کوی رفت روز دام شونه دام شونه که مثلا اون لازم سن ان شاء الله تا بخواه تا دومن ها راضی به زنگ مردم همون به قوسلی راضی تو با ما یک گرفتار همین تو تامونی بیشنی تی گوسندن بود ایشا ایران نکنید ایما تا مخلاقات و ایمادمون خمویه توری باش زن زینب نه حرفی نه اصلا دان نرشی برای توری و چرای کلین امی تو قاسم کنه یک قاسم و نیازدی داره نیازدی و داره نیازدی و اینو قاسم یادگی هم نبیه توی همین یه همسایه اگه توی همین همسایه من انده رم چرا شکنی بره راست کنه دارشون بگیم ولی خواه بخواهی نه راست کیم تا ما لازی راست کیم خواه یا خدا همین سه که پوچیر من اشکال نه خواه راست همون سه یه میشلی دیمی و یک پیایی قرار پیچونه بز بیاره اگر پیچونه دا خواه راست تاثراغ زای رفت من والا میشه بارش نارم شماش نمیشه خب اعلام بیم میشه در پیل بذار ایمان تا اگر مبیم الان پیل میسیام انا خد اعلام بیم پیل بیم والا خدا شما یا اون پیا خوش چه؟
خیلی اعلام پیاگین شماره کارت خمونی دیمیست تکانش ناشته بود یا هم مال طرف یاسوسه نما ما همون پیاهر بیشه در خود تشریف بودی اومه همی رو اونه؟ آه لكن انا هم بتلاقي بودي خلاص وقتی نه چلای باز ولی یه پیل خیلی آورد و نام یه مردم پیاهر خوبیه والا همونه هم یه هر رو ایزن خیریه تمام پیلیده همه دیشیخ و پاتوه و همه جای را همین جمعیرو؟ ها آن او شویه 100 میلیون داوه یه 100 تا بود نه پیل کوه یاده خدا بلندترش کن یا با بالاتر یا بلندترش که یادداشت شد اون رو خواستم برو نکنش هم صاحب سر اوضاع واسه جو تا علی دیگه شو دریام نه در چارپای نبیاد بهش یادش رو بهتری نه ایران اصلا یه تا پای دو بیانجال پیام میده اگه ایرو هم گرما زنم ایگر اینیو بود ها لیتر ها بخاری آوشون زیاد آبتا ببینه با رو اردوشون نه چارپای نه نه برو خاصی هم میره دراز آه اتناف تیز یه سال مفید پسی نشینی بشی بابا خیلی چیکنی سال کم نکن خبره کو خبره دورا جنده واسه می تک بود تک ماشی هستو بره ها ماشین من چطور سفر آره سفر خوشه و امیرو خبره کو ما خور جنده واسه می اوه صوبی ره خیلی چیکنی چه زمانی میخواد و دست خراب اینا من دورو پیل نامسی بود تا پیل ما پیچانجا تیزی آره تو یه دورا نه به گرمه بگید گرمه بگید گرمه Bueno, prefiero de ver en Kabul. Abi tabuğun boş buraya. Dakika. Evet, buraya şu bu. Gelirse. Hadi günler bakıyor ha. ها دنیا که آخر بندی Gelir koyun. انا ما قادر لسه او لسه Hey. Ne desta gün gökürüne bu tavrım ne bu şunu böyle. Şöyle. Beni rangiye. Are خوبه؟ Ne ulan da mı kayın? آه Allah tabrayı ne biliyor musun bir kadabra. نمی اینو Bir جلاله tane sahne mi celalem ne gele karşı bu. Yeniçeride Ha, ها Yeniçeride. içeride ها دوشو بالا şey kapıya var. Ha? سراغ Hoş bir de sonra hem de sonra. Hadi. Bak da bu. ما تعرف كده Böyle böyle tabii. اه زكي او بس مش فاهم ماشي رد اسيا ابي جوا باشا
ببجه بیره دبجه تازه ببجه چند چیو؟ شاید بستنجه چون دم شواز کنی؟ بشو جاگه میخوام ماشاءالله باش ظرفی هست سفته نه چه شیش تا گنیده شیش تو هایی صبره بگی چوری شو تمام فرام بادا بشو برم اوستادا به کامو نخوا ایتونه بدین تا دین دا برید پای بشی رو یک تویه درو هر وقت آرام بگی یا خدا نه لا باستا سبوترشی به شوی ازا خالی شو یونی کو متای دکو مثلا تای دکو ندی میز آرام شو پشت انا اردو ناشو میده همی ترا ها ما همه گینی همه بالا بینی باگیته دست و در نکنه یه خرم بوزه لسن آها ها چیز زمستون چیز یه خرمینه نه یکی نیش بیم بگه حسن برا نه دست دنده آقا بگی بیرو آتش بخواه چایهای خالی کنی Gini gidiyor.
کردیم خالی کنیمش داشت ما چایل بیا نازدیکتر یه دود چای ست آمدی اما پیاز چای چستانه رسه اینه چای چست دیگه بیا باشیم من چای بیا باشیم اجده میخوای بودش کش تا برمده تا یه اجده میگی مبلای تا برمده ماما کنی بیا بای بای خیمت بایم شد؟ خیمت بایم شد؟ میخوام باش برم. اینو نه لسه یخده خیمت برای؟ باش به شرطی که باسی او رو باش چند؟ هر چی دلت خواست ها؟ باش بره باش سوال نیا خب او سوال نیا او سوال خب تو که روازن او کسی خب بره اینو نه باشه اینو نه باشه بیت قضا دست بودم اینو نه ببینیم من نمو که ما تفیرو چه خراب نبود فکر ماشیه بابا برای سخته برای سخته ماشی کیه؟ Sai, mas eles dão de chuva, aí você puxa o pai da foto, você derrish. Şöyle. نونی بس چی وای زمای مروانه گیدی تو ای تازانی زوری هم گرشه بیس نیست همی کر آب تاجر دونه بیابه اما مثلا همی فرازوری همی زوری چه زوری بیابه او دیاره کار تازه یه سی برگشت کن اما بسه کار تازه یه Tindişi, nerişe tindi. همین نریش تین در رد. دگونی کی؟